درود به شما. اسمش چیه؟ لازانیای کانلونی. کالنولی. بله. خب آقای فرشی یه توضیح بفرمایید راجع به این غذا. بله. سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان عزیز شبکه 5. برنامه خوبه به خانه برمیگردیم. درود به شما. خیلی خوشحالم که همراه و بیننده برنامه آموزشی من هستید. غذایی که امروز براتون در نظر گرفتم لازانیا کانلونی هستش که مواد داخلش گوشت چرخ کرده، پیاز سرخ شده، فلفل دلمه‌ای، رب، نمک، فلفل آویشن و پنیر پیتزا هستش. لازانیا کانلونی یکی از 360 مدل پاستاهایی هستش که ما در جهان داریم. همونجور که در اطلاع هستید با مخلوط کردن آب، آرد و تخم مرغ به میزان رطوبت 33-35% حجم آرد ما خمیر پاستا رو به دست میاریم که قاشقی بگیر، اونجوری درصدی نگی. چند قاشق آرد، چند قاشق آب؟ 100 گرم اگه آرد باشه، 35 گرم آب. شد. 35%. حالا با شکل‌های مختلف که میتونیم بدیم پاستای متنوعی میتونه درست بشه. به صورت مستطیلی در بیاریمش پاستا لازانیا میشه و این لازانیا رو من رول کنم پاستا میشه، کانلونی میشه. خب ولی یه سوال، این مقادیر آب و آردی که گفتیم برای درست کردن این خمیره، درسته؟ برای خمیر پاستا بعد یه خمیر آماده شدهش هست. آماده شده هستش داخل بازار. اگه میتونن از لازانیای نیمه آماده یا اگه از نیمه آماده استفاده نمیکنن، برای پخت 6 تا 8 برابر حجم لازانیایی که دارن میتونن آب اضافه کنن و اگه سواله که روغن یا نمک هم بعد اضافه کنن، ما روغن رو نمیزنم چون که باعث میشه که روی لازانیای من بیاد یک سطح روغن ایجاد بشه و مواد خوب به خوردش نره. نمک هم به خاطر این اضافه میکنیم که دمای آب رو 100 درجه به جوش بیاد در شهرهایی که در ارتفاع بالاتر هستن، مثل بندر عباس که در سطح دریاهای آزاد هستن احتیاجی نیستش نمک بزنن، ولی مثل شهر شیراز که اگه نمک نزن آب 95 درجه نقطه جوشش هست، نمک بزنن تا به 100% هم میرسه. خب پس ما از این لازانیاهای نیمه آماده ای که توی بازار هست بخریم واسه این غذا بله خوبه؟ بله. خیلی خب بریم که داشته باشیم مواد اولیه. من میام گوشت چرخ کرده رو، گوشت چرخ کرده به خاطر اینکه چرخ میشه و آلودگی به تمام سطوحش میرسه و ایجاد میکنه، باعث میشه که زود به فساد بره، باعث فساد بشه و ما بیشتر از یه روز داخل یخچال نمیتونیم نگهداری کنیم، ولی برای نگهداری بیشتر داخل فریزر میذاریم باشه. خب این گوشت چرخ کرده رو شما سرخ کردین دیگه؟ بله من از قبل سرخ کردم، پیاز داغم بهش اضافه میکنم و فلفل دلمه‌ای که تفت دادم اضافه میکنم. خب کمی رب بهش اضافه میکنم و به خوبی مخلوط میکنم. برای این لازانیا ما مواد رو وسط گوشه خمیرمون میذاریم و رول میکنیم. من یه سس بشامل هم درست کردم. سس بشامل به ترکیب برابر کره و آرد و شیر رو بعد بهش اضافه میکنیم. حالا بعد چقدر اثر ما آرد رو میذاریم، یه مقداری تفت میدیم. آرد رو بعد از اینکه تفت دادیم کره رو بهش اضافه میکنیم. آرد رو به میزانی تفت میدیم که بوی خامیش از بین بره. بوی خامی آرد که از بین رفت، کره رو اضافه میکنیم به میزانی که آرد رو اضافه کردیم و وقتی که کره به خوبی باز شد و با آرد مخلوط شد، از روی حرارت ورش میداریم و شیر رو کم کم بهش اضافه میکنیم چون ما رو به چالش نمیبره و اگه رو حرارت باشه و بهش شیر رو اضافه کنیم باعث میشه که سس ما گوله های آرد داشته باشه، ولی اگه از رو حرارت برداریم و بهش شیر رو اضافه کنیم اون گوله ها کمتر ایجاد میشه. من میام فلفل سیاه، آویشن و نمک. بله. اینم که سس کچاپ. بله سس کچاپ، سس بشامل. این چیه؟ پنیر پیتزایی که باز شده. پنیر پیتزا. آره. من میام یه مقدار از مواد رو در این بخش میریزم و اضافه میکنم. برای جذاب تر شدنش میتونم پنیر پیتزا رو داخلش هم اضافه کنم. یک مقداری پنیر پیتزا و کمی سس. من برای
لازانیا رو وقتی میخوام داخل سینی بذارم، میام کف سینی یک مقداری سوسی که رطوبت بالایی داشته باشیم، حالا مثل پوره گوجه فرنگی یا هر سس دیگه‌ای، به کف سینیم اضافه میکنم که نچسبه. یک مقداری از این سس من به کف چرب کنی کف سینی جان نه، از سس که رطوبت بالا داشته باشه استفاده کنیم کافی هستش، مثل پوره گوجه اینا کافی هستش. من میام این لازانیا رو رول میکنم و یک مقداری بین برای بعدی که میخوام بذارم یک مقداری فاصله میذارم و بعدی رو میذارم. همون لازانیای عادیه که معمولا ایرانی‌ها عادت دارن بپزن، با این تفاوت که به جای لایه لایه رو هم روله کنار همه. بله درسته؟ بله. چون که من متوجه شدم. ما چه میزان حالا میخوایم بذاریم داخل فر و برای چی میخوایم بذاریم داخل فر؟ میخوایم که پنیر پیتزایی که روش میریزیم رنگ بگیره و بله. باعث واکنش مایلارد بشه. واکنش مایلارد رو من دفعات قبلم گفتم، واکنشی که بین قند و پروتئین و رطوبت در دمای 141 درجه به بالا. پس ما فقط میخوایم لازانیامون رو بذاریم داخل فر که پنیر پیتزایی که روش میریزیم رنگ بگیره. پس برای همین ما چه زمانی میخوایم بذاریم، چقدر بعد داخل فر باشه تا موقعی که پنیر پیتزامون رنگ بگیره، تو چه دمایی باید باشه؟ دمای 141 درجه به بالا. خب چون همه چی پخته است، فکر می‌کنم مدت زمانی کوتاهی هم باید بذاریم توی فر باشه. بله، فقط گفتم دیگه به میزانی بعد باشه که پنیر پیتزا من یک مقداری بعد از اینکه رو کنم پنیر پیتزا میذارم رو آخرش. حالا روش مقداری پنیر پیتزا ایجاد میکنم. پس نگاه کنن طلایی که شد دیگه خاموش شد. بله بله. من بعد از اینکه اینا رو گذاشتم کنار هم، میام یک مقداری سس بشامل اضافه میکنم روش و بعد از اون پنیر پیتزا رو روش اضافه میکنم و میذارم داخل فر. بله. دست شما درد نکنه. این غذای خیلی خوشمزه ایتالیایی رو درست بکنید و میل بکنید. بوان اپتیتو. صورت ایتالیایی گفتم که نوش جونتون باشه. حتما غذاهای جدید رو امتحان کنید، چون به نظر من یک روش برای چشیدن طعم خوشبختیه. یک روش برای اینه که توی زندگی احساس شادی داشته باشیم. حتما نباید اتفاق خاص و خارق‌العاده بیفته. همین طعمای جدید خودش بهانه‌ای برای چشیدن طعم خوب خوشبختیه. سپاسگزارم از شما.